mau pulang ya. Sekarang mau pulang. Pulang sudah tahu kemana. Mau tiga bulan megah bisa mencoba boron panas ni. Guys, sekarang hujan datang ya. Come on. Ini kan hujan tu. Ayah dapat hujan. Ayah sama banyak. Anak-anak nggak tahu ya, aku lagi di sana. Ya, no, the hujan is coming, guys. Wow. That is nice. Cantik sekali. At the mountain, the mountain is so green. So green, it's so nice. But unfortunately, the rain also come. Yeah, the rain is come, but we should waiting until the rain stop. بچه همون اینجا منتظریم اومدیم که اینجا ویدیوها رو بگیریم و جای قشنگ رو نشان بدیم ولی متاسفانه که باران ما دیگر مجبوریم منتظر بشیم تا باران تمام شده. اینجا خیلی یک جای قشنگ یک کوه رو ببین اما خیلی هم یک جای نیست. بچه‌ای که در افغانستان یا در هر جایی که هستین سعی کن جای درختایی که واقعا از لذت ببرین. ولی باران ما مجبوریم که اینجا منتظر بشیم دیگه. Kita tunggu hujan habis. Sekarang hujan besar. عزیزان که ما رو در یوتیوب تماشا منین باز اومدم که امروز یک ویدیو بگیرم واقعا یک روز خوبیه ولی متاسفانه فکر کنم که باران میاد دیگه یواش یواش باران شروع مونه. اومدم یک جای خیلی دور که امیدواریم از این ویدیوهایی که ما گرفتیم زحمت کشیدیم شما لذت ببرین. امیدوارم که همیشه موفق باشین هر جایی که باشین. لطفاً ما را فراموش نکنید چینل ما را سابسکرایب کنید. مرتضی ایوبی. Thank you guys.